سهیل از در رفت بیرون، دیگه ندیدمش، دیگه جواب منو نمیداد. ما هیچ وقت رفیق نبودیم بچه‌ها، به خاطر اینکه اگه رفیق بودیم نون همون. من با محمد و حمید دیگه ویدیویی نخواهیم داشت. گوهی هم که هم زده میشه چرک و اسهالش میزنه بیرون. درود رفقا، به کانال ایران حواشی خیلی خوش اومدین. امروزم با اخبار و حواشی های اخیر در خدمت شمایی. ویدیویی که خیلی وقت درخواستشو داشتین، داستان از هم پاشیدن اکیپ قدیمی GTA چیه و چرا اینجوری شد. تو این ویدیو قرار کاملا بی‌طرفانه این خبرها رو بررسی کنیم، پس لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کن. اون زنگوله‌رم یادت نره بزنی تا اولین نفر از اخبار یوتیوب و رپ فارسی با خبر بشی. رفقا، الان چندین ماه زیاد دایرکت گرفتیم از اینکه چرا این بچه ها با هم مشکل دارن و داستان چیه و از این قضایا، که ما همیشه در جواب گفتیم این یه چیز خصوصی بین سهیل سلبا، حمید جی مستر و سعید رافه، تا اینکه سعید بالاخره همه چیزو رک و راست گفت و حالا دیگه ما مجبوریم این قضیه رو کاور کنیم. شاید خیلی این اکیپو نشناسن، پس یه توضیح خیلی ریز بدم. حمید جی مستر، شایان جی پی، سهیل سلبا، سعید راف، محمد دارک هل و خیلی از بچه های دیگه عضو این اکیپ هم. این اکیپ ویدیو گیم های دست جمعی ضبط میکنن مثل امانگاس یا GTA. همشون با هم اومدن بالا و مخاطبا خیلی دوستشون دارن، تا اینکه کم کم کدورت ها شروع شد. بذارید اول بریم سراغ داستان حمید و سعید، بعدش برسیم به قضیه سهیل سلبا. سعید راف میگه با اکیپ برنامه خیلی منظمی داشتن و همیشه سر تایمای مشخص ویدیو میساختن، تا اینکه یکی از بچه ها به اسم ماهان اویل بدقولی کرده و باعث شده که این برنامه تایمی به هم بریزه. داستان از اینجا بین حمید جی مستر و سعید راف شروع شد. سعید میگه جی مستر به خاطر پول زیرش کشیده و در حقش بی‌معرفتی کرده. بریم یه تیکه های از حرف سعید رو بشنویم و برگردیم. پایه اصلیش محمد و حمید اومدن گفتن که آقا ما نیستیم دیگه، برنامه رکورد داره دعوا را میندازه، کلا داره بچه‌ها رو به جون هم میندازه و اینا، و بیایید هماهنگیش کنیم. یعنی مثلا من پیام میدم به حمید، میگم حمید فردا هستی ویدیو ساعت فلان. حمید دیگه من که بهش میگم دیگه به کسی دیگه قول نمیده، اون تایم برای منه. حالا من با همه کسایی که میخوام تو ویدیوم باشم هماهنگ میکنم. خب قطعا ویدیوها خیلی محدود میشد، مثلا به جای اینکه هفته 3 تا بگیری هفته میشد 2 تا، یا مثلا بعضی وقتا یه هفته 3 تا میگرفتی، یه هفته یکی، یه هفته اصلا نمیگرفتی، یک تایمت نمیخورد. و کسی که با این قضیه مخالف بود من بودم و نفر دومم شایان بود و حالا سیناکس هم بود، کجوان هم بود. میگفتن برنامه باشه، چون که کسایی مثل کجوان و سیناکس خب نمیتونستن خیلی پیام بدن به این و اون هماهنگ کنن، خیلی سخته بچه‌ها. خب بالاخره میدونید مثلا مدام پیام دادن، بعد این پیامه رو مخ میره. اتفاقا همین اتفاق هم افتاد. مثلا من به حمید پیام میدادم حمید شنبه هستی، دوباره پیام میدادم حمید فلان هستی. این قضیه یه جوری شد که دیگه مثلا حمید اومد به من گفت تو فقط برای ویدیو به من پیام میدی، مثلا نمیای حال منو بپرسی. خب تو خودت گفتی هماهنگ کنیم، من میام بهت میگم حمید شنبه هستی، تو میای اونجا حالتو میپرسم. یعنی چی حال پرسیدن جدا اون جدا؟ خب بچه بازی‌ها چی داریم کار میکنیم دیگه، میدونی خودتون خواستید چارچوب اینجوری بشه، حالا خودتون هم میخواید اینو خرابش کنید. مثلا یه اتفاقی افتاد تو این ولاگ لازانیا، من هماهنگ کرده بودم از قبل، اصلا حمید قرار نبود تو ولاگ من باشه، هماهنگ کرده بودم با سهیل و ماهان و ایمان و قرار بود من با شایان و به قول معروف با شایان اومد پیش ما، با شایان میریم دنبال تک تک بچه‌ها، همه رو ور می‌داریم میریم خونه ما لازانیا درست می‌کنیم، وسایل لازانیا رو می‌خریم و میریم. یه ولاگی به شدت فان و خفن. حالا داستان چیه؟ اینجا من به حمید از قبل گفته بودم حمید من می‌خوام فردا ولاگ بگیرم، مثلا حمید قرار بود بیاد تهران ولاگ لازانیا بگیرم، تو می‌خوای توش باشی تو بیا بریم مثلا تو هم توش باش. حمید گفت باش، یعنی باهاش پلن رو ریختم، گفتم حمید من برای ویدیو می‌خوام که تو بیای و مثلا ولاگ، اگرم نیای خب اشکال نداره ما می‌گیریم. حمید اومد. بعد این ویدیو تولد سهیل هم دقت کنید، اینجا تولد سهیل بود که من ولاگش کردم. حتی ما اینا رو با هم چیده بودیم، مثلا من و سهیل گفته بودیم آقا من ولاگ تولد تو رو من میذارم، تو ولاگ فلان رو تو بذار، مثلا اینا رو هم با هم چیده بودیم. مثلا مثل اینجایی که من اون موزیک ویدیوی محمد رو گذاشتم، مثلا سهیل اومد پشت صحنه‌شو گذاشت، با هم دیگه اینا رو برنامه چیده بودیم، هر کسی یه چیز بذاره ویدیو بگیریم برای هم دیگه، مثلا اون برنامه. خلاصه اینجا حمید اومد بعد ولاگ لازانیا گفت آقا
شما فقط منو برای ویدیو میخواید. همه چیزی که گفت اینه که شما فقط جلوی من دوربین میگیرید و اصلا رفاقتی بین ما نیست، فقط شده فیلم و ویدیو و دوربین. یعنی شما فقط دنبال فیلمید، ویدیویید. حتی تو تولد سهیل نیومد چون میدونست که قراره شبش ما اونجا شایان قراره مافیا رکورد کنه. گفت من نمیام، شما فقط میخواید ویدیو بگیرید از من. مثلا یعنی حمید یهو اینجوری کرد که گفت شما میخواید از کاراکتر من همش ویدیو بگیرید، دنبال ویدیویید، شما بیزنسید، فقط دنبال ویدیویید، اصلا رفاقت براتون معنی نمیده. من میخوام بیام استراحت کنم تهران، تفریح کنم، شما فقط ویدیو میگیرید. اینجا جایی بود که این اتفاق افتاد و خود من به شخصه کلا دیگه با حمید ارتباطم قطع شد. خود من به شخص کاری برای ندارم چی شده. حالا توی دوناتون حمید اومد به من پیام داد که اومد توی استریم، حتی یادتون باشه، که سعید بیا سنگامون رو با هم وا بکنیم، یه ویدیو بذاریم، صحبت کنیم و به قول معروف بگیم که آقا مثلا شروع کنیم دوباره از اول. بعد از اینکه حمید اینو گفت بگیم که آقا مثلا بیایم دوباره شروع کنیم، دوباره مثلا پلن بریزیم. حمید اومد اینو گفت و ما گفتیم باشه. یهو حالا بعد یه مدت دوباره پشیمون شد حمید. یعنی من مثلا این صحبتی که با هم کردیم، بعد به حمید زنگ زدم گفتم حمید بیا ویدیو رو بگیریم. حمید گفت نه حقیقتش من پشیمون شدم، ولش کن نمیخوام بگم. حتی اون روزی بود که حالا کسایی که استوریای اینستاگراممو دنبال کرده بودن، محمد و مسعود اومده بودن ایران، صدرام اومده بود که همه رو من دعوت کردم خونمون شبش اونجا. و من حتی برای اینکه تست کنم حمیدو شبش پیام دادم حمید من میخوام این شبو، اصلا نمیخواستم این کارو بکنم، بهش گفتم میخوام ولاگش کنم این شبی که شما میادم. حمید گفت اوکی باشه اشکال نداره. بعد یه رو بعد پیام داد سعید من حقیقت رو دروایسی گیر کردم، نه نمیخوام ولاگ بگیری، نمیخوام دوربین باشه و اینا. گفتم باش. اون شب که گذشت من این ویدیو رو گذاشتم. چرا این ویدیو رو گذاشتم؟ چون دیگه گفتم آقا من نمیتونم به ساز تو برقصم حمید جان، کارمه. مثلا یه روز میای میگی هستم، یه روز میگی نیستم، من مسخره نیستم. و این ویدیو رو گذاشتم تکلیفمو روشن کنم، بگم ویور نیست. من و محمد و شایان و حمید دوباره استارت زدیم. اگه دقت هم کنید یه موزیک ویدیو زدیم. حالا ما چی گفتیم با هم طی کردیم؟ حمید اومد اون شب گفت آقا بیا با هم ویدیو بگیریم. من گفتم حمید من به تو اعتماد ندارم، تو فازی، یهو فردا میای میگی من نیستم، تو سود و ضررتو میسنجی یهو زیر پا خالی میکنی. و حمید اومد گفت نه من قول میدم من فلان و این داستانا. و من گفتم باش. من و حمید و محمد شروع کردیم، قرار بر این شد 6 تا ویدیو توی تهران بگیریم حضوری، 6 تا پشت میز، حالا 4 تا هم پشت میز که در مجموع بشه 10. اگه دقت کنید اتفاقی که افتاد اینه که این گروهی پشت میزی، این حالا محمدم که کویت بود قرار شد دیگه چون حضوری نداشت، محمد که نمیتونست بیاد، مثلا پشت میزی برای اون بیشتر میگرفتیم، بشه 4 تا 6 تا مثلا میگرفتیم. حالا اون به هیچ. اینجا مثلا ببینید حمید اومد یکی از ویدیوهام، اینجا یکی از ویدیوهای من بود. حالا ویدیوهای مشابهش هم تو کانال‌های بچه‌ها میتونید برید ببینید که ما تو ویلا کلی ویدیو گرفتیم. این جزو همون 6 تا ویدیوهایی بود که ما پلن ریختیم. این ویدیو بود که حالا من مثلا 3-4 تا گرفتم چون سنگین بود، مثلا این ویدیوم سنگین بود، اینا مثلا یه خورده سنگین‌تر. خلاصه شاید باورتون نشه این ویدیوها رو گرفتیم، اسکارم من گرفتم، با حمید گرفتم. یهو حمید دوباره چی به من گفت سعید حقیقتا ویدیوهای حضوری تو تهران من دیگه نیستم. جدیداً کلی شرکت و افراد اومدن برای نقد کردن درآمد یوتیوبرهای تازه کار که بهتون میگن درصد کمی ازتون میگیریم و بعد از بستن قرارداد میفهمید که سرتون کلا رفته و به بهونه‌های عجیب نصف درآمدتون نیستش. پیشنهاد تیم ما اینه که با اندروپی کار کنید چون هم پشتیبانی قوی داره و حتی میتونه تو محافظت از محتوا کمکتون کنه و همچنین قراردادهای شفاف و درستی داره که با خیال راحت میتونید باهاش کار کنی. نه که نباشم با تو دیگه نیستم، میخوام برم با افراد دیگه ای بگیرم. ایناش چنل چالشی اینجا شروع کرد، ما اتفاقا این ویدیو با هم گرفتیم. از بعد این یهو اومد گفت من دیگه با تو نمیگیرم سعید، میخوام برم با بنیامین بگیرم، با مثلا سهیل بگیرم، با کسایی که کامیونیتی من نمیشناسنش. عملا به من گفت تو برام سود نداری. رک اومد گفت آقا سعید من با تو ویدیو دیگه نمیگیرم توی این چنلم و اصلا حضوری، یعنی اومد حضوریشو جدا کرد از چنل گیمش و اومد گفت من توی این چنلم با تو ویدیو نمیگیرم. الانم که اینو باز ول کرده و اومد گفت که آقا من ویدیو نمیگیرم با چون نمیصرفه، چرا ویدیو بگیریم وقتی ویو نمیگیریم. میدونی شاید هم راست میگه دیگه. و این اتفاق افتاد و همین 2 ماه پیش دقیقاً این الان جایی که رسیدیم به این داستانی که الان رسیدیم برمیگرده به همین 3 ماه پیش. ما اینجا همچنان پشت میزی رو میگرفتیم تا زمانی که این همون 4 تا تو ماه شد 3 تا، بعد شد 2 تا، بعد همون 2 تا هم شد 0، الان شده 0. و حالا اینایی که گفتم همه میاد تا اینجا. ببینید اینجا من به زور دارم با گدایی با آقای حمید ویدیو میگیرم. محمد کار ندارم، من با محمد هیچ مشکلی ندارم، محمد عشق منه. اصلا همین الان هم یه جمله‌ای بگم، اگر همین الان چون من دارم هدفم حمیده، اگر محمد چون رفیق‌تره با حمید تصمیم بگیره به خاطر این حرفایی که دارم، به خاطر این قضیه رو پابلیک دارم میکنم، اگر حس میکنه که اشتباه میکنم و دوست نداره دیگه با من ویدیو بگیره،
من به نظرش احترام میذارم، هیچ مشکلی هم ندارم. اگه دیدید در آینده من با محمد ویدیو گرفتم بعد از این ویدیو بدونید اوکی. اگه دیدید نگرفتم با محمد، با کیا، مسعود یا هر کسی دیگه‌ای که با حمید بیشتر رفیقه، بدونید که خب حمید عملاً گفته خب اگه برید با این ویدیو بگیرید خب یعنی انگاری به من خیانت کردید دیگه مثلا. حالا یا این که گفته آقا دیگه بالاخره آقا مثلا دیگه خودتون بفهمید دیگه، کار نداره. الان از اینجا من گدایی ام، قشنگ گدایی به زور. حمید تو رو جان جدت هفته یه روزو خالی کن بیا برای من ویدیو بگیر. حمید گفت باش هفته یه روز من برات میام. محمد هم گفت هفته یه روز. حالا بماند که من بعضی روزا مجبور بودم حمید و محمد با هم هماهنگ کنم، مثل امروز اینجا با هم بگیرم یه ویدیو که خب یه ویدیو بهتری باشه. مثلا ببینید اینجا سولو با محمد گرفتم، اینجا هم با حمید، به خاطر اینکه نمیتونستم یه دونه ویدیو میشد اگه بخوام دو تاشونو با هم بیارم و من خب ویدیو ندارم. فکر کنید من یه هفته قبل باش هماهنگ کردم، اومد گفت سعید زود باش من باید عجله دارم باید برم، سری ویدیو تو بگیر. و توی ویدیو نمیرم متوجه شدید یا نه، حمید عملاً داره میگه تمام کن این ویدیو رو، عملاً داره میگه کار دارم، ویدیو دیگه ای اونور هست که من باید برم. خب داداش من یه هفته پیش به تو هماهنگ کردم، یعنی تو نمیتونی اون دایره ساعتی که من برات هماهنگ کردم و مثلا حداقل خالی بذاری یه ویدیو تو هفته رو. این که گذشت من اینجا خیلی اصلا کشت، اصلا کفری شدم. بعد از اون بماند که یه هفته گفت من نیستم کار دارم، گفتم اوکی کار داره دیگه. حالا این هفته الان من به آخری بهش پیام دادم، گفت حقیقتا من تا یه 3 هفته نیستم. سعید چرا نیستم؟ چون ما فشرده داریم ویدیو میگیریم، محمد داره میاد ایران، روزی 4 تا داریم ویدیو میگیریم، ولی خب به تو نمیرسه دیگه. تو الان این ویدیوهای خودمه، ویدیو چون دیلی هم باید بذارم، چون آر پی ام بالای، نزدیک کریسمس، سود زیاده و الان تو به چیزی نمیرسه، شایان به چیزی نمیرسه. ببینید ما یه موضوعی که باعث شد من این حرفا رو بزنم اینه که ما هیچ وقت رفیق نبودیم بچه‌ها، به خاطر اینکه اگه رفیق بودیم نون همون نمیبردیم. انگار که این فقط برای سعید اتفاق نیفتاده، یعنی حتی شایان جی پی هم دیگه با این اکیپ قدیمی نیست. به خاطر یه سری مسائل کاملا شخصی و پرایوت که واقعا هم دوست ندارم بیانش بکنم، من با محمد و حمید دیگه ویدیویی نخواهیم داشت. اینکه حالا ما هم دیگه رو تو خیابون ببینیم بخوایم مثلا بزنیم همو یا به هم سلام نکنیم، اصلا این داستانا نیست. و میدونم شما این قابو دوست داشتید، میدونم شما این قابی که ما کلی باهاش خاطره دوست کردیم، خود منم خیلی دوستش داشتم و بالاخره کلی خاطره است، کلی بالا پایینه، کلی اتفاقات فان افتاده، نمیدونم از دوران جی تی ای بگیر تا امانگاس، کلی میگم همتون این قاب رو خیلی دوست داشتین، این قابی که من با بچه‌ها 4 تایی ویدیو میگرفتیم و اینها. ولی خب همونطوری که گفتم میگم این بالا پایینه هست، به خاطر یه سری دلایل کاملا شخصی ما ویدیویی نخواهیم داشت. حالا جدای از همه اینا من میدونم شما میگم این قاب رو دوست داشتید، این جمع رو دوست داشتید، حالا جدا از اصلا این 4 تایی کلا این اکیپ رو شما دوست داشتید و کنار هم بودنه رو دوست داشتید در واقع. و جدا از اینا خب میریم سراغ دلیل سومی که گفتم آخر ویدیو میگم. من تمام این چیزها رو میدونم و تنها چیزی که واقعا میتونم بگم دائمیه و همیشگیه و گذرا نیست، تا زمانی که من دارم توی این پلتفرم کار میکنم و ویدیو میسازم براتون و اینها، تمام تلاشمو میکنم مثل قبل ایده های باحالی براتون بیارم تو ویدیوها، باعث بشم یه ذره حداقل هر تایمی که ویدیویی هست 1 ثانیه 2 ثانیه هم مثلا بخندید. آقا حالتون بده یه امید میزنید رو ویدیوی من باعث بشه بخندید. این چیزیه که تو طول مسیر شایان جی پی، تو طول کریر من تو یوتیوب این ثابته. اگه برید تو کانال سهیل سلبا و ویدیوهای قدیمیشو چک کنید میبینید که با کینگ به موزیکای رپ ریاکشن میرفته، بعدش با این اکیپ آشنا میشه و به همین دلیل خیلی پیشرفت خوبی میکنه. اون زمان سهیل سلبا با سعید راف خیلی رفیق بود، در حدی که سعید استریم دوناتون گذاشته بود و سهیل تو خونه سعید اینا میخوابید. سعید میگه که سهیل بدون هیچ دلیلی بهش گفته که دیگه نیستش و دوست نداره باهاش ویدیویی بسازه. سهیل هم حالا حمید رفته بود باهاش صحبت کرده بود، اون موقع سهیل ریاکشن میرفت به موزیک و این داستانا. حمید رفت بهش پیام داد که ها تو خیلی بامزه‌ای و اینا، بیا یه چنل بزن گیمینگ با هم اونجا، تو هم بیا و ویو بگیر و با هم مثلا گیم بریم دیگه. و اگه یادتون باشه سهیل هم خودش با اون ولاگی که نمیدونم من اینجا مثلا دیگه با سهیل ما ویدیو میذاشتیم، یعنی ولاگ میذاشتیم، ولی من اینجا تهران نبودم، من میومدم تهران برمیگشتم. ما تصمیم گرفتیم، منم که رفتم تهران
با سهیل و ماهان و ایمان اومدیم یه اکیپ تشکیل دادیم حضوری. همون برنامه رو آوردیم رو حضوری، یعنی بر شنبه امروز مثلا تو خونه من تازه، یعنی همه شرایط امکانات دوربین، حالا بعد مثلا سهیل خودش دوربین هم می آورد تو خونه من بود، می اومدیم اینجا ویدیو می گرفتیم و خیلی هم بازخورد خوبی گرفتیم، خیلی هم حال کردید گذاشتیم. اینجا آخرین ویدیو من با سهیل قبل اسکار اینجا. حالا سهیل، میرسیم به سهیل. اتفاقی که افتاد این بود که خیلی عجیبه بچه، شاید غیر قابل باور باشه. سهیل این ویدیو رو گرفتیم، خب این ویدیو رو گرفتیم و خیلی هم ما با هم ارتباط داشتیم. میدونید سهیل عملاً اگه شب اینجا نمیخوابید یعنی عملاً شب و فقط اینجا نمیخوابید، وگرنه همش ما با هم بودیم و ما دوناتون گذاشتیم. حالا گذشت ما با سهیل همینجور ویدیو میگرفتیم تا همینجا. حالا راجع به سهیل بگم بعد بریم ادامه داستان. سهیل بچه‌ها بکنید اینجا بود، با هم عشق و حال رفاقت ته داستان، بهترین دوست من بود. سهیل هم من هر جا میگفتیم داداشیت کیه میگفتیم، من میگفتم سهیل، اون میگفت سعید. نمیدونم چی شد، سهیل از در رفت بیرون، دیگه ندیدمش، دیگه جواب منو نمیداد، دیگه اصلا سهیل غیب شد. برای اسکار ما با هم ارتباط گرفتیم، چون از قبل قولشو داده بودیم. اومد گفت میام اسکار رو بگیریم، گرفتیم. ببینید 7 ماه من سهیل رو ندیدم. آخرین باری که من سهیل رو دیدم توی اسکار بود و هنوز نمیدونم چرا سهیل، البته میدونم چرا سهیل یهو غیبش زد و الان هر جا میره میگه داداشیم ایکسه، داداشیم یکی دیگه است، داداشیم فلانیه و هر روزم داداشیاش عوض میشه و اصلا کار ندارم، ولی دلیلم فقط میخوام بگم آقا سهیل یهو غیبش زد. من نمیدونم چرا، هیچ اتفاقی هم بین ما نیفتاد. فقط میدونم که سهیل دیگه ماشاءالله خدا بیشتر کنه خیلی ویوهاش رفت بالا و حالا اینکه یهو ما رو فراموش کرد و نمیدونم چرا، ولی این از سهیل تمام. داستان من با سهیل تمام، چون همین بود. یعنی حالا شاید با حمید خیلی پستی بلندی باشه، ولی با سهیل همین. بعد از اینکه سعید رفت این ویدیو رو منتشر کرد، سهیل سلبا و حمید جی مستر کامنت های هیت به شدت زیادی گرفتن. جی مستر در جواب میگه که سخت بخوابی وقتی جای عقل مردم با احساساتشون راجبت فکر و حرف میزنن. راستی بچه ها، من چوپانم، بچه هامم گوسفندامن، هر کاری من بگم اونا انجام میدن چون خودشون عقل ندارن خوب و بد و تشخیص بدن. متاسفانه گوهی هم که هم زده میشه چرک و اسهالش میزنه بیرون. حالا باید دید در ادامه چی میشه.